در افسانه‌های هندو، الهه برهما و شیوا به ترتیب در شکل اژدها و فیل با هم مبارزه می‌کردند. اژدها فیل را گاز می‌گیرد و خون او را می‌نوشد، اما فیل در حال سقوط روی زمین اژدها را له می‌کند و خون آنها با هم مخلوط و شیره قرمز درخت را تشکیل می‌دهد. اگه علاقه‌مند به این افسانه 1000 ساله هستید، در ادامه با من همراه باشید. درختان اژدها که در اقلیم سخت بیابانی میرویند، ریشه عمیقی در افسانه‌های سراسر جهان دارند. فرهنگ‌های هند، عربستان و یونان باور دارند که این درخت با تاج چتری شکل و برگ‌های خاردارش خون اژدها دارد. از عهد باستان مردم به دنبال شیره این درخت بودند، زیرا تصور می‌کردند که خاصیت درمانی و جادویی دارد. در فرهنگ عربی درخت اژدها زمانی جوانه خواهد زد که برادران دارسا و سامها یکدیگر را به هلاکت برساند. در افسانه‌های یونانی، افسانه درخت خون اژدها از افسانه هراکل و لادون به وجود می‌آید. لادون یک اژدهای 100 سر بود که در باغ هسپرایت از سیب‌های طلایی مراقبت می‌کرد. 12مین کار هراکل این بود که سیب‌های طلایی را به دست بیاره و لادون را بکشه. خون اژدها روی زمین ریخت و درختانی از آن رویدند که وقتی روی آنها برش ایجاد میشد، خون لادون از اون به زمین میریخت. به خاطر همین افسانه ها بود که بسیاری از مردم باور داشتند که درخت خون اژدها شیره جادویی دارد و میتواند همه چیز را درمان کند. این شیره برای تولید آثار هنری، دکوراسیون خانه، سفال، رنگ‌های آرایشی، پزشکی و دست‌نوشته‌های درخشان استفاده میشد. مردم از برگ‌های دراز این درخت به عنوان طناب استفاده می‌کردند. برخی منابع میگن که مصری‌ها و گنج‌های جزایر قنالی از درخت خون اژدها در فرآیند مومیایی کردن استفاده می‌کردند. تاکنون مخازن مصنوعی بزرگ، معابد، غارهای حاوی نقاشی‌های صخره‌ای و کارهای شیشه‌ای کشف شده که با خون اژدها آمیخته شده بودند. حدود 120 گونه درخت اژدها تاکنون پیدا شده. معروف‌ترین گونه درخت اژدها دراکائنا است که شبیه به یک چتر ضخیم است. این درختان در ارتفاعات جزیره سقطرا در یمن و همینطور در جزایر قنالی، جزایر کیپ ورده، مادیرا، استرالیا، بخش‌هایی از آسیا و آفریقای شمالی پیدا شده اند. این درخت خیلی آرام رشد می‌کند و معمولاً 1 دهه طول می‌کشد تا بالغ شود و به ندرت از 10 متر بلندتر می‌شود. اما بزرگترین درخت اژدهایی که تاکنون ثبت شده درخت هیولای اروتاوا بود که 20 متر رشد کرده بود. اما یک طوفان این درخت زیبا را در قرن 19 نابود کرد. معنایش این نیست که این درخت مقاوم نیست، به خصوص اینکه با اقلیم به شدت سرد و گرم سازگاری بالایی دارند. وقتی درخت قطع می شود، شیره خون مانند درخت کریستالی شده و به پیازهای سفتی روی تنه و شاخه های درخت تبدیل می شود. باستانیان این پیازهای کریستالی را قطع می کردند و آنها را آسیاب کرده یا با آب مخلوط می کردند. الگوی رشد این گونه شامل 2 شاخه می شود که از آنها 2 شاخه اضافی دیگری رشد می کند. این روش آنقدر ادامه پیدا می کند تا یک تاج کامل ایجاد شود و هر 10 سال یک بار پاجوش‌ها و گل‌ها رشد می کنند. وقتی درخت بالغ می شود، برگ‌ها از جوان‌ترین شاخه‌ها پدیدار می شوند. دانشمندان می توانند از روی حلقه‌های درختان سن برخی از آنها را تشخیص دهند، اما تاکنون نتوانستند سن درخت اژدها را تشخیص دهند، چون این درخت حلقه ندارد. دانشمندان باور دارند که می توانند سن آن را با شمردن شاخه ها تشخیص دهند. هر 2 شاخه را می توان معادل 10 سال در نظر گرفت که نشان می دهد یک درخت اژدها می تواند 1000 سال عمر کند. نقش درخت اژدها در اکوسیستم بسیار مهم است. این درختان پناهگاه و سایه برای حیات وحش و محیط‌های خشک و بیابانی ایجاد می‌کند. این درخت به دلیل شکل چتری و شکل خود رطوبت اطراف را در خودش ذخیره می‌کند. سپس رطوبت را در خاک رها می‌کند و به گونه‌های دیگر منفعت می‌رسند. این درخت باعث می‌شود که سایر گونه‌ها در کنارش رشد کنند. تغییرات اقلیمی مثل باران افراطی و سیل باعث شده که چندین درخت در سقطرا از بین بروند. با اینکه تلاش زیادی برای کاشت مجدد این درخت صورت گرفته، ولی فراینده به بلوغ رسیدن این درخت آنقدر کنده است که نمیتواند کمبود آن را جبران کند.